چطوری دست رو دست بذاریم و ببینیم شروین داره با اون دختر ازدواج میکنه؟ این که غرور آیسان چه بلایی میتونه سرش بیاره رو خودش هم حتی خبر نداره. مجبور میشه چندین بار بیگناه بودن خودش رو ثابت کنه. دیگه احساس حقارت بهش دست میده. جایی که مجبور باشی تلاش کنی تا پاک بودن تو ثابت کنی، اونجا شخصیتت حفظ میشه، ولی خودت میمیری. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. عارف تو زود خوب میشی. چقدر میخوای قصه بخوری؟ قصه نمیخورم عارف. خوب میشی و مرخص شدی خودم میبرمت خونه. برو خونه شیما. شوهرت دوست نداره که ببینه اینجا تنها نشستی. شوهرم مشکلی نداره. دیدنتم اومده بود. تو خواب بودی. قرار شب دوباره بیاد ببینتت. امروز چندمه؟ تو به تاریخ چه کار داری؟ یه کاری میکنی؟ چی؟ به شروین زنگ بزن. بگو ببینم الان چی میخوای بهش بگی؟ بابت کارایی که کردم شاید بتونه منو ببخشه. هر مصیبتی که به بار آوردم قبل از مردنم میخوام جبرانش کنم. گوشیشو جواب نمیده. دوباره بگیرش. بازم جوابمو نداد. فیلم ازم بگیر. نمیتونم ازت فیلم بگیرم عارف. تو این وضعیت که میبینم جیگرم آتیش میگیره نمیتونم ازت فیلم بگیرم. شیما، برای خوشبختی آیسان باید این کار رو بکنیم. شروین باید بفهمه که من هر کاری که کردم سزاش رو هم دیدم. ازم فیلم بگیر لطفاً. فیلم بگیر شیما. باشه.
شروین سرانجام فتنه ای که بین من و تو و آیسان را انداختم و دیدم. آره دیدمش. شرایط جسمی به این اجازه رو نمیده بیام پیش تو. حقیقت رو بهت بگم، یه زبون برام فقط مونده. اونم معلوم نیست تا کی بتونه حرف بزنه. بازم کلی حرف دارم که باید بشنوی شروین. لطفاً یه بار دیگه بیا اینجا. همه حقیقت رو بهت میگم شروین، باور کن. نذار با این گناه و عذاب وجدان بمیرم شروین. حاضر شدی؟ چطور شدم؟ خیلی خوشگل، مثل ماه شدی. آرایشت خیلی بهت بیاد دیلو، واقعا میدرخشی. راستی مهمونا تقریبا رسیدن. حاضری که بری؟ بریم. خوبی. پاشو عروس. خوشگل خانم. چطوری دست رو دست بذاریم و ببینیم شروین داره با اون دختر ازدواج میکنه؟ اینکه غرور آیسان چه بلایی میتونه سرش بیاره رو خودش هم حتی خبر نداره. برای همینم اینقدر جدی جلومونو گرفت. مامان آیسان هرچی میخواد بگه. خودم با شروین حرف میزنم. میخوام ببینم چی میگه. بگو چی شد؟ گوشیشو از دسترس خارج کرده. حامد، قبل از اینکه دیر بشه خواهشن یه کاری بکن. میرم خونه شروین و همه داستانو میذارم کف دستش. شما فقط دعا کن.
در باز کن، باید شروین رو ببینم. خونه نیستم. کجا رفته؟ تالار عروسی. کدوم تالار؟ نمیدونم. خب بپرس ببین کدوم تالاره. الان میپرسم بهتون میگم. دلم میخواد برای این حالتم دلم نسوزه. اگه با گرفتن جونمم انتقام تو میگیری، خب بگیر. خب جونمو بگیر. فقط میخوام حقیقتو از زبونت بشنوم. آیسان بی تقصیر. هرچی که شده همش یه توطئه بوده. تو از چشمم تو بیفته که موفق شدم. من میدونم وقتی آدم مجبور میشه چندین بار بیگناه بودن خودش رو ثابت کنه، دیگه احساس حقارت بهش دست میده. مخصوصا اگه زن باشه. وقتی مجبور باشه پاک بودن خودش رو ثابت کنه، انگار داره از پل صراط میگذره. اگه قبول نکنه که از پل صراط رد بشه، کار اشتباهی میکنه. اصلا اشتباه نیست. ولی آیسان، وقتی یکی داره علیه توطئه میکنه، دیگه واجب میشه که از خودت دفاع کنی. اون وقت نوبت این میرسه که حق تو ازشون پس بگیری، یقشونو بگیری و حساب تهمتشونو صاف کنی. ببین عزیزم، کسی که تهمت میزنه چیزیش نمیشه، ولی کسی که بهش تهمت زدن
اونه که آبرویی که تو زندگیش داشته همش به فنا میره. تازه تو الان که فرصت دفاع کردن از خودتو داری چرا چیزی نگی؟ اینطوری آیندت هم خراب نمیشه عزیزم. هیچ وقت فکرشو نمی کردم. هیچ وقت فکرشو نمی کردم که بخوام پاک بودنم و به شروین ثابت کنم. آیسان، عشق مرد طوریه که هرچی بیشتر باشه سختگیرترش میکنه. یه مرد هیچ وقت نمیخواد کسی ناموسشو ببینه یا جلوی عشق خودش مرد دیگه ای حرف از عشق بزنه. هرچی که بود باید حرف منو گوش میکرد. باید حرف منو باور میکرد. فقط این به دلم مونده که اون به حرفم گوش نداد. بهم اعتماد نکرد. این حرفای منفی با گذشت زمان تموم میشن. از ذهن تو هم میرن بیرون. فقط دعا کن که حامد سر وقت برسه. داداش کجا رفته؟ اون رفته پیش شروین. چرا رفته؟ من که گفتم نره. چرا رفته پیشش؟ خب آقا شروین، آیا وکیلم شما را به عقد نیلو فرزند نصیر در بیاورم؟ بگو آیسان. داداش مگه من اصلا نخواستم که اونجا نری؟ من گفتم اونجا نری و در مورد من هیچ شهادتی ندی. آخه چرا باز رفتی؟ من کاری ندارم، فقط برگرد. همین الان برگرد. جایی که مجبور باشی تلاش کنی تا پاک بودن تو ثابت کنی، اونجا شخصیتت حفظ میشه، ولی خودت میمیری.
بزن. زنگ بزن. مطمئن شو عقد کردن. اگه عقد میکردی. عقد نکردم. اگه عقد میکردیم من هیچ وقت نمیتونستم خودمو ببخشم. چند لحظه فرصت دارم تا بتونم حقیقت رو بهتون بگم. با این بازی کثیفی که راه انداختی تا به خواهرم انگ بزنن، دلم میخواد برای این حالتم دلم نسوزه. اگه با گرفتن جونم هم انتقام تو میگیری، خب بگیر. جونمو بگیر. فقط میخوام حقیقت رو از زبونت بشنوم. آیسان بی تقصیر. هرچی که شده همش یه توطئه بوده. تو از چشمم تو بیافته که موفق شدم. خب نمیتونستم کنار تو ببینمش. برای همین هر کاری که کردم برای این بوده که بین شما فاصله بندازم و آیسانو به دست بیارمش. با شنیدن حقیقت چقدر از دست عارف عصبی شدی؟ اگه اسم اونایی که تو این توته همینقدر دست داشتن رو بگم، دیگه چه حالی میشی؟ کی بیشتر از شماها با هم دشمنی کرده؟ اگه میخوای دشمنتون رو ببینی نیازی نیست از خونتون برید بیرون. همه دشمناتون تو خونتون بودن. فقط چشت نمیتونه ببینتشون. دشمنم کیه؟ مادرتون، نفیسه خانم، زن داداشتون، نیروانا. و خود نیلو بخشی از این اتفاقا بوده. این 3 نفر عارف و مهره کردن تا شما و آیسانو از هم دیگه جدا کنن. اومدن آیسان تو عروسی من هم اتاق بودنش با عارف نقشه بود. اینا همش نقشه اون خانوما بود. عارف فقط کاری رو میکرد که اونا دیکته میکردن. عارف که به سزای کارش رسید. اگه سوال دیگه ای مونده بهتره برید از همون خانوما بپرسید.
داداش منو ببخش. تا عمر داری زجر تهمت زدن به یه بیگناهو باید با خودت بکشی. حامد، تو به موقع رسیدی دیگه، نه؟ هر چیزی قسمت باشه میشه. هر قدرم که ما آدما بخوایم جلوشو بگیریم. آخه وقتی گفته بودم پا تو اونجا نذاری، پس چرا رفتی؟ چوب خدا صدا نداره آیسان. خدا از کسایی که تهمت میزنن بهترین انتقامو میگیره. من اونجا هیچی از بیگناهیت نگفتم. اینجوری شد که مجرم خودش به همه چی اعتراف کرد. میفهمی؟ کی؟ عارف؟ آره عارف. براش عبرت شد. من و شروین الان بیمارستان بودیم. خودش همه ی حقیقت رو به شروین گفت. میخواد ازت عذرخواهی کنه. عقد چی؟ نشد. ولی بعد این که شروین اسم اعضای خانواده‌اش رو تو این توطئه بشنوه چی کار میکنه؟ باید منتظرش موند. وقتی چیزی که بهت نشون دادن و باور میکنی، دیگه حرفایی که بهت بزنن باور کردنش خیلی راحتی داداش. به هر حال من دیگه علاقه‌ای به این حرفا ندارم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.